رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. میخوام براتون اوج درد رو تداعی کنم و به تصویر بکشم. اسمم حسن، سنم الان 28 سال. مثلا از اون دوران که در ادامه میخوام براتون تعریف کنم گذر کردم، ولی به نظرم دوران بد و نمیشه به معنای واقعی کلمه ازش گذر کرد. یه تیکه از روح و روان انسان همیشه تو بدترین خاطراتش و بدترین دورانش گیر میکنه و یه جورایی حبس میشه و چقدر خوبه آدم قدرت فراموشی داشته باشه. به نظرم من روزی خوشحال میشم که آلزایمر بگیرم، اصلا هیچ چی یادم نیاد. توی خانواده‌ای بزرگ شدم که پدرم فوق‌العاده بی‌غیرت بود و هست. من دوستش دارم. خانواده من متشکل از پدر و مادر و 2 خواهرم بود. از بی‌غیرتی پدرم بخوام بگم همین بس که هیچ وقت سرش به کارش نبود. هیچ وقت تعهدی نسبت به خانواده نداشت. هیچ وقت تعهدی نسبت به خانواده ندیدم ازش. حتی زنش میرفت براش نون میگرفت. لوازم خونه رو تهیه میکرد. اصلا براش مهم نبود. یه بی‌غیرت به تمام معنا. تا همین الانش هم پدرم معتاد نبود، ولی یه پخمه واقعی بود، یه پخمه اورجینال. من 14 سالم بود که زندگی رو شروع کردم و بهش نشون دادم، یعنی کاملترش کردم و مجبور بودم وارد اجتماع بشم. هر طور شده بود یه لقمه نون بیارم برای خانوادم. تمام خوشحالی من تو مرگ و میر دیگران بود. دعا می‌کردم خدایا یکی امشب بمیره که من برم مجلسش، غذا بریزم تو پلاستیک و قابلمه بیارم برای خانوادم. میدونم شاید اصلا یه سری ندونید اینی که گفتم یعنی چی، ولی خب همچنین چیزی وجود داشت و وجود داره. چقدر تو این مسیر ضربه میخوردم. از خدام بود یه آدم پولدار بمیره که من بتونم چلو مرغ و میوه جمع کنم بیارم برای خانوادم. شبایی که بیشتر از 2 پرسه میتونستم بگیرم میآوردم خونه و میگفتم خودم خوردم. یه از خودگذشتگی‌های عجیبی میکردم. پدرم هم که بی خیال. قصه میخوردم. پدرای بچه اطرافیان رو میدیدم محبت پول مثل کوه پشتشون بودن، ولی بابای من فقط خونه پای تلویزیون با یه زیرپیرنی پاره پوش میشست و حرفای کاملا بی محتوا و اصلا یه چیز عجیب پخمه. تمام فامیلامون چه مادری چه پدری دستشون به دهنشون میرسید و فقط ما بودیم که با این مثلا مرد زندگیمون جهنم شده بود. مادرم تو خونه خیاطی میکرد و به خاطر همون خیاطی کمر و چشم و بدنش رو داغون کرد. کم کم من رو آوردم به دست فروشی، ولی برای استارت همون کارم نیاز به پول داشتم و با دست فروشای دیگه بحثم میشد که اینجا بساط نکنه و وسایلمو داغون میکردن و من مجبور میشدم که وارد کار ضایعات شم و این کارو هم کردم. از خجالت هم وقتی میرفتم ضایعات جمع بکنم رو سر و صورتم دستمال میپیچیدم که کسی منو نشناسه. من اصلا برای این کار ساخته نشده بودم. یه بار داشتم آشغالا رو جمع میکردم که دیدم 2 تا پسر همسن دارن راجع به من حرف میزنن که یکیشون گفت اینو ببین چه چرکه و یه سری تخریب شخصیت دیگه. دوستش گفت همینو بذار توی خانواده پولدار یه همون ببرش، ببین از تو هم خوشگل‌تر میشه. بیشترین ضربه‌ای که توی این مسیر خوردم فقط و فقط به خاطر ظاهرم بود. با افرادی که در ارتباط بودم خیلی اذیت میشدم به خاطر شکل و شمایلم و رفتارم که هنوز کودکانه بود. میرفتم ضایعاتی که جمع کردم و بفروشم که پول خیلی کمی بابتش میگرفتم. مغازه‌دار بهم پیشنهاد میداد و میومد از پشتم رد میشد و خودش رو میمالید بهم و هیچ ترسی نداشت از پیشنهاد دادن و آزار رسوندن به من، چون به چشم بی همه کس به هم نگاه میکرد. یه پسر سفید لاغر که کم کم به خاطر زیر آفتاب بودن داشتم سبزه میشدم، ولی استایلم میتونم بگم جذاب بود و وقتی که گاری رو هل میدادم و خم میشدم نگاههای مریضی رو به خودم حس میکردم. بعضی وقتا که میرفتم بالا شهر تحقیر و لذت رو با هم میچشیدم. حالا چه جوری؟ بعضی از خانواده‌ها منو دعوت میکردم به خونهشون، بهم غذا و شربت و شیرینی میدادن، ولی جایی که میشستم و قبلش یه چیزی مینداختن که فرششون کثیف نشه. اون هم در صورتی بود که اگر راه میدادن منو تو خونهشون. بعضیا اگر بچه همسن من داشتن چند تیکه لباسو میدادن و یه سری راهنمایی میکردن واسه حموم کردن که من قبول نمیکردم و خجالت میکشیدم. خونه خودمون حموم داشتیم و من توی اون لحظه هم خوشحال میشدم از غذاهای خوب خوردن، هم ناراحت میشدم که چرا من جای بچه‌های اونا نیستم. بعضی وقتا میگفتم کاشکی این مادر من بود. بعد عذاب وجدان میگرفتم و میگفتم مادر
برادر خودم عشقه. اون پاسوزه پخمه شده، وگرنه از این زنه هم خوشگل‌تره و هم خانومتر، فقط شانس نداشته. یه روز از این روزا توی بالا شهر داشتم میگشتم که یه خانواده یه عالمه نون خشک مجانی و یه خورده خرت و پرت فلزی پلاستیکی بهم داد و من تو پوست خودم نمیگنجیدم و میخواستم برم سریع به اون مغازه‌داری که اینا رو میفروشم بفروشمشون و پولش کنم. رفتم دیدم کرکره مغازه تا نصف پایینه و ته مغازه سمت راست انگار حسن آقا نشسته بود. لازم ذکر کنم که اسم من حسن بود و اسم اون بی همه چیز هم حسن بود. صداش کردم، گفت بیا تو. گفتم گاری دم دره. گفت بیارش تو. آوردم داخل و اون نشسته بود و داشت شیره تریاک میکشید با پیکنیک. گفت کرکره رو بده پایین. تا نصفه دادم پایین که عصبی شد و بهم توهین کرد و لیچار بارم کرد و خودش اومد کامل دادش پایین و از پشت قفلش کرد. مغازه تقریبا تاریک بود و چون ضایعات خرید و فروش میکرد چیز خاصی داخل مغازه نداشت. بهم گفت بیا بشین که من یه خورده ممانعت کردم و با اصرارش بالاخره رفتم و نشستم. اون لول تو دهنش بود و تون دم میگرفت و کلش داغ شده بود. با صدای دورگه شروع کرد به صحبت کردن و چه خبرها پرسیدن و با ذوق و شوق بهش گفتم امروز یه خانواده بهم یه سری چیزا دادن که فکر کنم پول خوبی بشه از اینا بهم بدی. گفت چه عجله‌ای داری حالا؟ بیا بشین تازه راه رسیدی، یه چایی بخور. یه چایی برام ریخت و گفت تو چقدر خوشگلی، به کی رفتی؟ من که دیگه تو این مسیر گرگ شده بودم ولی هنوز ذاتم خیلی پاک بود و بدذات نبودم. گرفتم داستان چیه؟ جواب ندادم. خودش ادامه داد و گفت به مامانت رفتی یا بابات؟ من جواب ندادم و این دفعه عصبانی شد. گفت حیوان با تو حرف میزنم. من چون ترسی تو دلم نشسته بود که از اول توی دلم بود گفتم بهتر جواب بدم و خودمو نشون ندم که یه خورده ترسیدم. گفتم مامان و داییم شبیه این دوتام بیشتر. بعد شروع کرد به سوالهای مریض پرسیدن که متوجه میشین دیگه چرا میگم مریض. برگشت گفت تو با بابات میری حموم یا با مامانت؟ گفتم تنهایی میرم. گفت بچه ترکه بودی چی؟ گفتم با مامانم. دیدم انگار اوضاع داره خیت میشه. گفتم زشت حسن آقا، بیا اینا رو بکش ببین چقدر میشه پولشو بده برم. اونم سیخ و وسایل کشیدنشو گذاشت کنار و اومد طرفم. منم خودمو کشیدم عقب. گفت نترس، کاری ندارم، اگه هیچی نگی 50 تومن بهت میدم. من از ترسم خوش شده بودم و اون به من نزدیکتر میشد. یهو قیافه‌شو دیدم و انگار کردم. یه تیکه آهن پاره گذاشت روی شکمم و به من گفت پول بیشتری بهت میدم و ضایعاتتو 2 برابر میخرم به شرطی که هیچی نگی. راستش واقعا ترسیدم. جو متشنج بود و من سعی کردم آرومش کنم چون من بچه بودم و اصلاً به لات و لات بازی نمیخوردم و نمیتونستم دعوا بکنم. خلاصه گذشت و اون روز هر کاری دلش خواست با من کرد و در ازاش یه مقدار تخم کبوتر رسمی و کبوتر و پول و این چیزا بهم داد و منو راهی کرد رفتم. تقریبا 350 تومن پول داشتم و یه خورده تخم مرغ و کبوتر که برای من خیلی بود. یه حس شادی و ناراحتی با هم ترکیب شده بود. تو راه فکر کردم برم برنج بگیرم و یه سری خوراکی ببرم خونه که یه فکری زد تو سرم. نشستم بغل تیر برق و گریه کردم. تو فکرم میگذشت که با این پول حروم و پولی که نسبت بهش حس بدی دارم برم غذا بگیرم بدم خانواده‌ام. انقدر از اون پول بدم میومد که می‌خواستم بندازمش تو صندوق صدقات ولی نمیتونستم. اون پول حداقل 2-3 وعده غذایی خوب میشد. میتونستم چند تا لواشک و ترشک هم برای خواهرام بگیرم. اون پول متاسفانه یه قبحی و برای من شکست و خوردن اون پول برای بار اول که با سختی زیادی به دست نیامده بود و خستگی زیادی هم نداشت بهم چسبید. کم کم انگار درونم یه حالتی پیش اومد که منو سوق میداد به سمت این کار. همش فکر من میرفت به سمت اون روز که اون مغازه‌دار با من چی کار کرد و هم پولش باعث میشد که این کار برای من خوشایند باشه. چندین بار این اتفاق برام پیش اومد و کم کم به تیپ خودم میرسیدم و کامل عوض شده بودم و پا در این راه گذاشته بودم. داستان بدبختی زندگی من تا 2-3 سال بعد از اون ادامه داشت که خدا رو شکر یه دفعه زندگیمون عوض شد و از این حالت خارج شدیم. اوضاعمون نسبت به اون زمان از فرش به عرش تغییر حالت داد که چطوریش فکر نکنم مهم باشه، ولی من هیچ وقت خاطرات گذشته رو نتونستم تا الان از ذهنم پاک کنم. کمیابترین آدم‌هایی که واژه انسانیت برازنده‌شان است کسانی هستند که می‌دانند ممکن است محبتشان هیچ وقت جبران نشود ولی باز هم محبت می‌کنند. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.